دوستا و قمایگل سلام. بعد از بسیار دیره در خدمتتون دوباره حاضر هستم. در زیر روزا که است ڈرامے جنگ پاکستان و انڈیا که است میچله. ما میخواستم دوباره ایزو که است یکم گپ بزنم چرا که بسیار یک تاریخی واقعه است و در مردم از ما که است تعلقش بسیار در زبان اردو که میگه گهره است، یعنی تعلق عمیق داره. لیکن فی الحال صبرمون از خاطر ازی که یا خود ما کم تا هنوز مصروفیت ما زیاد است و امروز که است هم ما که ویدیو میخوام جور کنم و بسیار یک لایت والا میخوام جور کنم و در عنوان یک استراحت والا که است باشه، چرا که خود ما که است سلطوالی که است که او شاید هم طرف خواندو بز مندم شد دیگه، ما صرف برای ریلکسیشن از خود که است این ویدیو که است جور نم، لیکن مقصد از استراحت از ما اینه که ما وقت چمور ضایع کنم. خب این ویدیو که است از دنیای انترتینمنت است نسبت از اینکه در دنیای جیوپالیتیکس باشه دیگه او پاکستان انڈیا والا که است باشه انشالله در سمر وقتی که چوتیا شد در دوران تعطیلات انشالله در باره گپ میزنم. خب امروز که است ما میخوایم 3 لیسنز در انگلیسی که ما میگیم سبق که ما در اردو میگیم، در فارسی هم گیشه کلی سبق میگیم دیگه. ما میخوایم 3 سبق را که از پوره سیریز نه بلکه از صرف یک چند اول نه اقساط یک دنه تاریخی ڈرامه در نام وائکینگ است. شما تو کردن گام عادت شاید چند سال که است پیش عادت یالی بله نتفلیکس اویلیبل است. خب ما که دیگه تم نه تیوی تو منی نه کست فیلم تو منم، لیکن سمو دورانی لانچ کی است یک نیم گنته کی است دوران امروز که است ما تو منم دیگه. بعض وقت یک قسط که است در 3-4 روز که است باید تو منی. البته بعض روزایی که اینترستینگ است میتونه یک کنی قسط تو کنی بلکه 2 قسط تو کنی، لیکن نرمالی ما که است نیم کله که است اعلام. به هر حال ما این هیستوریکال ڈرامر که است خوش دارم، مگر چی ما برای ولاتای ریزه ریکامند نمونم. همینطور شما خودشون خبر هستین که در منیزو که است ویژوالزی که است، یعنی مطلب تصویر کشی که است از یک گوتر دوری انسان ها است که مطلب اونا اخلاقیات از نقد اخلاقیات از مو بسیار مختلف بوده، خاص طور پر از لحاظ جنسی لحاظ شما خبر هستین. منی ویدیو منیزی هیستوریکال ڈرامه که است در ویژوالز است که مطلب از لحاظ اخلاقی صحیح نی است، خاص طور پر برای ولاتای ریزه. و دیوم که است منیزو وایلنس که است زیاد است، خودون چون خبرن که منیزو که است انسان قربانی مونه یا مطلب آدم کشتو بریزنا که است چیز نی است منیزی چیزا که است نشون ده. بس الخ کلانا که است اونا مطلب سرش خلاص میشه که یک هیستوریکال ڈرامه است و در یک زندگی انسان هایی را تصویر کشی مونه که اونا اخلاقیات چی از مو مختلف بوده و اخلاقیات نه صرف او دوری انسانای پوری دنیا که است تقریبا بسیار زیاد مختلف بوده از اخلاقیاتی که حال است. بس یک بلوک چیزایی که دوزو دور نورمال بوده برای انسان عامیانه بوده، برای اسمو که است عامیانه نیه. هر حال ما خالق صرف فرقش میخوایم بگم، لیکن اولتای ریزه بزی چیزار سرش خلاص نمیشه. اونا که است این چیزار که است خبر نیه، چرا قز نالیج از نه قز گهره نیه. بازار چیز که اونجا که نشودت خاص طور پر وایلنس والا حساب چې مطلب جنگ والا حسیش که است اولتای ریزر که است اترکت منه. همزو خاطر ما میخواستم یک ریزن نوت بگم تاکه مطلب دیگه حساب کنو در زبانی چیزا موگه یک دیسکلیمر که است بیدیم. و ما یک دیسکلیمر دادم، بعد از دیسکلیمر که است این حالی ما طرفی سبقاخ که است مارم. خب ما کوشش کنم تیز بلیزی برم. شما یقینا شاید ڈرامر تو کردن، ما نمیخوایم مور که است دوباره زبان خود بیان کنم. ما مقصد از ما از این ویدیو است که صرف سبق شد. خب اول نه سبق شد که ERC سبق برای معاشرے آزرہ که است بسیار اهم، مطلب برای موجوده معاشرے آزرہ بسیار اهم است. خب اول نه شی است که در منی انگلیسی یک مثال است مگه don't tell show. مثلا که است یعنی خودون چون میفهم مگه یار اگر تو میخوایی مردم را کنوینس کنی یا مثلا یک اگو آدم دیگر کنوینس کنی یا مطلب کوئی چیز را کنوینس کنی، بعض اوقات است که تو هر چقدر که بگی یا هر چقدر که تو نصیحت کنی، هر چقدر که تو ریزنینگ ویری از مختلف انداز بگی،
ایویدنس بدی، هر چیز که تو بگی ذهن مردم کس بدلی نمیشه. لیکن در جای گفتو، لیکن اگر تو نشان بدی، در جای که تو بگی یک دفعه که تو نشان بدی، نشان دادن کس مردم را زیادتر ذهن شر بدلی نه، مردم را کس زیادتر کنوینسینگ است. خب اینالی ما ریلیٹڈ کسته دزی ڈرامہ کسته شما ایره تو منین کی مطلب اوپنینگ والا سی چیزیش کسته منی زو کسته قصه تن شما میده کی اونجا کسته یک تنه دهقان است در نام رگنار است مطلب دهقان است و زنشم کسته مستن کسته اگرچه دهقان استن اردوش کسته جنگجوه، زن شوهر کسته اردوش کسته جنگجوه، ولی این مرتکه باوجود از که دهقان است دیگه او دبمنی از نکسته تا قصه ها شدن که مثلا کسته در طرف مغرب کسته و مطلب دو چرکی علاقه از نکسته لبی سمندر بده و اونای شما خبر استن اونایی که دمنی سویدن فنلند ما خو نرفتم لیکن موز از جیولوژی خبر اونار فیورد میگم مثلا کسته سمندر کواره تر خورده آواش خورده منی از کس طرف دیگه مطلب گهره چیزا داره حساب کن درها داره دیگه سمندر و کوه د کوه کسته چسبیده و زمزو خاطر او زمینا کسته د زو دور د زو تکنولوژی کسته برای مردم کسته حساب کنو که سورسی چیزا نبوده دیگه سورسی زراعت چرکی زندگی مردم بله زراعت بوده بله گو بوده بله گسپو بودن دیگه او زمینا کسته زیاد مناسب نبودن یا خو یخ بودن یا خو مطلب زمینای سنگ ولا کسته بودن بزمزو خاطر مردمان که کسته گوشنگی تیر میکردم فقر تیر میکردم بس برایزی که و این علاقه که نداشتن مطلب چرکی کشتی هم میماده مرکز تجارت خوب بوده که تکت که مطلب نام چیزش که ما پروناونس کنم مرکز شکی نامش شدن لیکن مردم کسته پیسه نداشتن مردم کسته غریب بودن مردم کسته گوشنه موندن و زمزو خاطر اونا کسته برایزی که از گوشنگی نمرن یا چیزا نکنن بس اینا کسته رجحان چی طرف عظیم شه که بله غارت کدو عمله کنن بله علاقایی که زیادتر آباد بوده و زمزو خاطر اینا کسته زیادتر که عمله مکده بله سرزمینای آبادی که موجوده روس است یا موجوده یوکراین است یا کسته یا پیش بیات موجوده ترکیه است مطلب این طرفا کسته رجحان از مطلب طرفی مشرق از ناکسته زیادتر بودن دیگه طرف مغرب کسته اینا شنیده بوده که اونجا سرزمین ها هست لیکن اونا کسته همت نمیکده او طرف بوره وجهی که اونا همت نمیکده او طرف بوره از خاطر زو بوده که دیگه او زمان خودون چون خبر استن مردم بریزی که بگم مشرق کدام طرف مغرب کدام شمال جنوب کدام طرف است روز را کسته استعمال میکده سورج که ما اردو میگه سن کسته ما اردو دیگه علی فارمر کسته که مطلب یک دیخو که بوده این مطلب دو چیز را مطلب دریافت نه دو چیز را کسته یک شرکت مطابق از ڈرامہ کسته سن استون میگه سن خونه روز را میگه استون کسته سنگ را میگه مثلا یک مینرال شفاف است مینرال دوستایی که خبر هستن اگر مثلا شما در بروری میشنین کوی بروری کسته مثلا جیپسام داره اگر شما جیپسام شر برو بدر کنین بالکل رنگ شیشه وری است دیگه اور که مطلب اونگه طرف آسمان که تو میگری تو مطلب روز معلوم میشه حالی مطلب خو تو که بله سمندر که بوری نال خو مطلب برو که روز تیم است بله زمین که تو هسته بعضا مطلب تو که آوری هم شونه تو رایخ مطلب از یک طرف پیدا میتونه چرا که اونجا یک لند مارکس است نه این حال مثلا که تو میگی کوه یک لند مارک است مثلا دریا دیگه لند مارک است یا گو دهات است دهات یک لند مارک است دیگه خلاصه دبلی زمین کسته جنگل کو دریا دهاتا روڑا اینا کسته دینوان لندمارک است که تو د ترویزو کسته رای خور پیدا میتن لیکن وقتی که تو منی سمندر رفتی دیگه سمندر کسته نه کو داره نه دریا داره نه دهات داره خالی آو است آوم کسته لیولش فول برابر دیگه بله سرت یک آسمان است بله از آسمان که است روز تیم خو روز است تو روی روز خود تو مفهمی که یاره که است که روز اگر مثلا تیمای صبح خو مفهمی که اگر روزایی که روز برو منشون خو مشرقه و که طرف که غروب میشه خو مغربه تو مفهمی د تروی زو که است تو راه پیدا نه که تو طرف مشرق ری تو مغرب ری تو طرف شمال ری یا در طرف جنوب ری لیکن مسئله اوت میشه که اگر چیکار میشه که اگر آوریش نه و چند روز که است آوری بیچله بس دوتیم تو روز را نمیگرنی بس تو خبر نمیشی که تو در مشرق ری شمال ری جنوب ری یا کدام طرف ری مطلب دایرکشن تکس پیش برو بدم شه بزمزو خاطر یا خوی سن استون که است پیدا نه کوت مینرال که است که مثلا اگر آسمان آوری بودم تو روزو که تو کده
روز که است معلوم شده و دیگه که است سن کمپس که است مثلا که است یک دانه دیوایس جور کرده که مثلا که است چوبی بوده بلیاو که میشته اون که است دایرکشن نشون میده که خب فر مثال که است مشرق کدام طرف یا مثلا که است د بنیادی روشنی روز که است ور نشون میده خب که است کدام طرف مشرق کدام طرف مغرب کدام طرف شمال کدام طرف جنوب د بنیادی سایه که است حال شما خبر اونایی که شیعه است اونایی که مسلمان ایرم خبر است که گازوان که گاڑی نبوده مردم که است د توری چوب که شیخ مکده د بنیاد زوم گفته که مثلا تیم نماز رو گفته خب گفته که است علی ظهر شده یا نشته مثلا که است علی 2 بجه است یا 3 بجه است یا 4 بجه است د بنیادی لمبایی سایه که تو مطلب یک چوب د زمین که است که گورم کرده بس د بنیاد زو که است اونا تیم نماز رو گفته خب تیم نمازی چشت شده تیم نمازی مغرب شده یا مثلا که است د بنیاد زو چرکی روز تیم که تو بودی د بنیاد زو تو گفته میتنه خب دیگه نالی مثلا که است د او زمان که است اونا که است سردار که داشتن د علاقه ازنا که است که منی ڈرامہ رو د نام ارل مگه دیگه او که است میخواسته که کنترل لی مردمه بلیش بوده دیگه او که است مطلب گو آیدیا که خلافی عظیم شده که پاور زور چیلنج کنه دیگه او که است سخت خلاف شده بس همزی خاطری دیهاتی که مثلا د نام رگنا رسته که است پټکی خبر بوده که سردارش قدزی مخالفت نه ی آیدیا که است مطلب گدی نشو بده مطلب او حساب نه که خود تو اتارتی از مر چیلنج نه بس همزی خاطر که است پټکی کشتی جوړ نه شما استوری شکر تو کداشم پټکی کشتی جوړ نه و مردمار که است پټکی که است آدمار جمع نه گرد خو که مثلا که است که ولیزی کشتی شته اونا که است طرفی مغرب که است بوره بس برای کنوینسینگ از او که است یه دو دیوایس خور که است نشون میده می سن استون قد سن کمپسر که است نشون میده خب به هر حال اینا که است پټکی که است طرف مغرب مورن و اینا که است سرزمین پیدا مونن و شما استوریش خبرن دیگه اونا که است بلی یک دانه عبادتگاه عیسایا که است املانن مطلب کشتار خازن جمونن لیکن از بنیزو که است یک لوک تلاملا و غیره که است میرن و دوباره که دست زمین خو که تیر میشن دیگه ای مطلب چیز را که است نشوم دال خود استوریش مشمور دیتیلش نمگم مطلب ارل چالش موشه و بلیز ناملا مونا و غیره که است من استوریش است دیگه اونار خودون چون که است توخ کنین ما که است برایشون خراب نمونم مقصد از مست که ما همین سبق را که تو یاد میگیری کدام سبق را که یاد میگیری تو مثلا یک زمان است مثلا اونجی بادشاه ها بودن مثلا که است سردارا بودن که اونا کشتی داشتن آدم داشتن وسایل داشتن ریسورسز داشتن دیگه اونا که است چیزا دیلم کده که مثلا که است طرفی مغرب بوره اونا که است صرف مگه مو میشه که حمله کنی بور طرف مشرق بوری و هر کس که گبی مغرب را میزده اونا که است اور چیزام کده سرکوب مکده سرزنش مکده سرکوب مکده پس این مطلب توخ د زبان د گبزدو مردمار کنوینس نترست این مطلب که مورن جان خود د خطر انداخته جان کرو خود خطر انداخته لیکن او کسته د بنیاد زینه که مطلب د بنیاد یک تکنولوژی توخ یک تکنولوژی رقیب داشته بنیاد تکنولوژی که استعمال د بنیاد ازو کسته ای کسته مور مغرب کسته پیدا از اونچ که دولت میره ازو بعد مردما کسته گردزی جمع شده و شروع نه و نه صرف عامه مردم کسته کنوینس میشه بلکه اینچه کسته یک دودن کینگی که مطلب ده ولاقه بوده خو مطلب ارل خو مطلب یک ریزه سردار شده بوده دیگه نه صرف کسته کینگا کسته مای پس پشت زوم شد و دویم گپ که مطلب دویم سبق که من ایزی میگم که وقتی مردمی که دی یک علاقه که مطلب وسایل چی که کمه اونا سر ریزه ریزه چیزا که من یک چنگ نه شما معاشرے آزرہ روشنه معاشرے آزرہ چر که د زواله شما وشنه د سری فل ریزه ریزه چیزا جنگ نه د سری امام باره اونجی جنگ است د سری داخل قبرستان اونجی جنگ است د سری تو ویل که است اونجی جنگ است دیگه شما خبر استین از قبرستان و امام باره و تو ویل و یک سیتی کانسلری و یا مثلا که است سیتی ام پی ای و دیگه شما خبر هستند که مطلب بله ریزه ریزه چیزا که است مردم یک دیگه خور که است کدام لیولز که است مور یعنی د سری د کشت و مردو که است تیار میشن دیگه شما استوریاش خبرن زرد از ما که است نمیشه دیگه او زمانم که است اینا چر که گفتم که سرزمینای ازنا که است و تر از لحاظ زراعت سی نبودن دیگه نا که است بله امزو زمینا که است منیک دیگه که است جنگ کده کشتار میکرد دیگه منیزی که است
منیزی چیزا کست رگنار کست و بادشاه کست کنوینس منه میگه تو خو مثلا ما کست رفتم مغرب قد یک کشتی رفتم مطلب ما این قز خزانه اردم یا چیزا اردم یعنی مطلب شمور نشود نه صرف رفتم میتنین اون چی کست هم کست چیزا داره هم زرزمینی زرخیز داره که است فر مثال که است شما که بهتر زمین در جایزی که مثلا شما در سر زی زمینای خالی و خشک که است منیق جنگن که است بورن که است قد از یک جایکشن طرف مغرب بورن شما که است دولت است هم بهتر سرزمینا که است ملام شد تو نتیجه کلانتر اپورتونیتی که پیش نه کلانتر موقع که پیش نه اون مردمار چیکار نه اون مردمار که است متحد نه از ما میشه سوال می معنی در معاشرے از مکیار مو کسی باید کسی مردم از متحد شونه دیگه شما وش کردن که و مردم کسی مختلف ایدیم پیش نکیه هر مو باید متحد چینی لیکن اگه کسی گو مکانیزم کسی درو پیش نونه حال مطابق قضیه هستوریکل دراما کسی که ما خود از گام یقین داشتم تا بالا کسی بلیش یقین دارم این است که صرف از گبزدو نمیشه هر چقدر که تو جرگه کوی کو میتینگ کوی کو هر چقدر که تو مردم یک جایی کی کنو مردم کس از گفتو نمیشه چرا که اونا مفاد چی که قد اتحادی مردم که ټکراو کت دیگه نال مثلا گو دخلی من بارا باشه گفتم که گو دخلی چیزا باشه سرخاگا باشه گو دخل توویل باشه گو سیتی کانسلری باشه یگو معلوم نیه گو صدر گو اتحادیه باشه یگو چیز مطلب که است که باشه او دیگه از خاطر زو که است اختلاف منی کوشش نمانی مردم اختلاف بندخته دوباره که است نمیله که مردم که است متحد چینه که چرا که خلاف مفادات شکسته مور بازم خاطر برای زی که تو مردم رو متحد کنی تو باید یک لغمه بیری که او کست از او لغمه‌ای که اونها در از نگدری کلانتر باشه تو یک اپارچونیتی بیری که او اپارچونیتی کست از دخلای منبره که کلانتر باشه از درآمد توویل که کلانتر باشه از درآمد سری خاگا که قبرستان که کلانتر باشه از درآمد ایدگاه که کلانتر باشه از درآمد یک چندن کرایه چندن دکان که کلانتر باشه از درآمد یک ام پی که کلانتر باشه وقتی که تو ایتر اپورتونیتیز رکی آوردی که مثلا از پیش ما منی ویدیو که کوشش کن کنوینس کنم مردم رو که میشه گفتم دیگه متو ایدیا میگم که اگر میخوای آزرہ گو کست میخوای پیشنو کست باید بخره کلان کمپانیایی که در لیول نیشن است نیشنل چیز است و او تو تیم میتونه تیم که یک چیزا کست یک کمپانی جوړ کنی که کست بیتن مردم کست پیسې خمنیس کمپانی انویست کنه و پیش از او پیسې مردم که مات پیش یک کمپانی که فول کلان پیمانه و بیتن دیگه کمپانی ها بخره دیگه مثلا کستم اونو تیم کستم اورم د نیشنل لیول کستم یو اپورتونیتی است که اینا کست از ام پی بودو که کلانتر است از یک سیتی کانسلری که از دخلای منبره که از آمدنی قبرستان که از آمدنی یک چندن دکان که از نه که یا مثلا از یک چندن اولی سودا فروخت که آمدنی از نه که کلانتر است دیگه او زمان که تو میتنی مردمار کست چیزا کنی که این مردمار بگیار صرف اگر تو ده حد مریاباد بروری مندی یا فر مثال تو ده حد غرب کابل مندی یا فر مثال کست تو یا فر مثال ده یک این چیزا کست بسیار ریزه است اگر تو واقعی تو منی کلان تجارت جهانی که مطلب دنیا سے طرف از تو کنی و باعث نجات مردم شد دیگه امروز خاطرم که ما کوشش کردم که امروز خاطرم ما خوش اومد که مطلب لیسنس بیر مستروزی تو خونا که وقت نشوم دم گیاره در جایزی که شما سر زیر علاقه جنگ بور طرف مغرب طرف انگلند که است بوری کنج که است سرزمینای آبادتر داره که است کلانتر داره وسایل کلو که است داره خب سیمنه کلان چیزیش که است که ما میخوایم کنم چه که ویدیو دور دراز نشه دیگه سبقام است ما سیمنهش که است میخوایم منی ازی کسته وقتی که اینا عملا طرف انگلند کسته انگلند هم کسته چندنا مختلف حکومتا کسته داشتن یک ازو بادشاه های از اینا کسته مختلف بادشاهات داشتن یک ازو بادشاه کسته در نام کینگ اکبرت بده حالا شما منی ازی ستوری خبر استن که خوی حالی وقت که مو زمان قبل مزنی و زمان کسته که مطلب منی انگلند کسته مردم عیسایی بده دیگه شما خبرین از پیش ازی که مردم انگلند عیسایی جور شدن از پیش کسته رومانس کسته رومان امپایر شما شدن رومانس کسته اونا عادت منی یوروپ کی کلان ملکای اونا کسته گرفتت شما خبر هستن که فرانسه اونا گرفتت انگلند کسته اونا گرفتت اسپین را کسته اونا گرفتت ایتلی خو مطلب مرکزی بنیادی خوش کسته بود جرمنی را کسته اونا کسته گرفته بود
دیگه و زمان که مطلب چیزا که است رومانس که عادت گرفته تو رومانس خود خبر که اونها عیسایی نبود دیگه شروعات چی مگه پاسا مطلب آخری استیجش که است اونها عیسایی جور شد لیکن شروعات چی که است اونها برای هر چیز که است از خود خدا داشتن و اونها او زمان که هرچی از نون ورلد که بوده مطلب منی اور تقریبا کلانی سیش که است گرفته دن دیگه یک ازی 4 تن کلان امپایر دنیا که در او زمان که است که بودن رومنز بودن دیگه نه مثلا که است یک طرف رومنز بودن یک طرف ایرانیا بودن یک طرف چینایا که است بودن دیگه منیزو که است مصریان بودن بس اگر شما هندوها هم که است حساب کنید در ایران پنجم که است حساب میشه خلاصه که است به هر حال وقت که رومنز مطلب که انگلند گرفته ده اونا که است پس پشت خو که است مو چیزایی که اونا در روم که جور کرده اونا اونجا هم که است جور کرده بودن دیگه اونا که است متر مجسمه جور کرده ده امو مثلا که است زرای نظام یا پاشی که است بریخ که است جور کردن امی مثلا که است حمام سیستم که است جور کردن و تاریخی خلایق که جور کردن و تاریخ خور که است اونا ریکارد کردن لکایم کردن بس مردمای انگلند و زمان زیادتر مردمایش که است نخواننده بودن مردمای که است زیادتر جاهل بودن علمانی از ڈرامه که است نشون میده مجسمه را که نشون میده مگه خو یه وقتی که مثلا چیزا که معددن اینا نورتمن مگه وائکینگز که د منی علاقه از نه مایم مگه مجسمه تو غنم مگه مجسمه کی جوړ کړم مگه زی پیشین جو جاینټس بودن جنات بودن کیسه نه دیوا بودن کی مثلا دیوا که است معدن این مجسمه جوړ کړل الان کی او بادشاہ خبر ده کی مجسمه که است دیوا جوړ نه کړه بلکې اونار که است رومانس که است اون که است جوړ کړه رومیا که است جوړ کړه بزونا که است وچ کار کرده که مثلا مو تاریخی ریکارد زورم که است اونجا محفوظ اشته ده بزو زمان مردمایی که عیسایی بودن دیگه اونا که است هر چیزی که از مردمای مشرک که بودن علمو مشرک مگه زبان اسمو که است اونا پیگنز مگه زبان خود اون که است اونا که بت پرست هستن دیگه اونا هر چیز که از بت پرست بوده دیگه اون گفته ای که است خلاف احکام الهی است می ترکیده دور از ما مگه کفر است کفر خیال میکنه لکایش تربیدی هر چیزی که از نابوده اونا که است تباه میکنن می ترکی دور از ما وش کردن که مثلا مجسمه بودار زدن نه که است تباه کردن یا پیش چون چند سال پیش میگه قبرستانا رو مردم عزت که است تباه میکرد مطلب هر چیز رو دیگه دبا دیره خوش کردن شما که است چه تاریخی جگار که است تباه کردن در دادن او زمانم که است حساب کردن مردمایش که است این ذهنیت داشتن که هر چیز که از رومانس که بودن اونا دیگه چیزی که مطلب از اونا یاد بگیرن اونا که است تباه میکردن بس بادشاهش همین چیز خبر بوده بازو که است چیکار نه که اینار که است محفوظ اشته ده مطلب که است از چیمی مردم هم نه صرف از بلکه از چیمی ملاهای هم که است محفوظ اشته ملاهای درباری که داشتن از نه که است از درباری محفوظ کرده چیزا کرده دیال منی ما کچر کی استوری پوریش نمگم ما ټوپ کدم خالی وری سبق شم شما خبرن منی اولنا چند قصه وقت که اونا کی عملانه منی اولنا اقساطایشی شروع چند اقساط چی که است که اونا مطلب اولنا دفعه که رگنار قد اولنا کشتیخ که عملنا بلی چیزا که است دیگه اونا که است اونجا یک بلوک چیزار که است مکشه یک بلوک زو پادری از نار مکشه از منیزو که است یک دنیزور که است محفوظ کنه پیش خمیل رگنار که است گرفتم میره مطلب ویژن زور که است نشان بدن مطلب تو دیگه مردمایی که وقتی حمله من منی علاقه از نکست اونا تمام از پشت طلا میکشته خو که چیز مطلب یکو چیز باشه که طلایی باشه کو چیز باشه که نقرت ارشد باشه از پشت جواهرات باشه از پشت دولت ای که است از پشت علم که است گشتره امزو خاطر که است مختلف امزو خاطر ما انتخاب کدام برای سبق که است بازو که است تو نو خو اینی که است یک دنه پادری از ناس بزرگ که است اور میگره چرا از خاطر زو میگره چرا که خبره که ما از ازی که است درباره مردمای مغرب ما که است معلومات حاصل میتونم بزمزو خاطر وز نه صرف د ترویزو زبان یاد میگیره د ترویزو خبرم شه خو اینجا نه صرف انگلند است بلکه اون طرفش که است فرانسه هم است درباره بادشاهتای نه خبرم شه درباره جغرافیاش خبرم شه درباره رسم رواج خبرم شه تو همون نالج رو که است اون استعمال نه دیمنه دفعه که اونا بریم لکه دو مایم چرکی ازو پادری رو که اونا گرفته د خبر شده خو اینا که است روزی اتوار اینا که است مردمش د چرچ مورد د عبادت مورد بزمزو خاطر نه که است امروز که نمیرسم گه بیا بوریم لکنیم گه نه صبر امروز عمل نکنی صبح عمل کنم گه چرم گه خو ریزن چه صبح که است مفعل صبح اوت اونا که است بله دهات مور حمله کدو تیم که تمامی که است د منی
فوجیش که تا شمشیرهای خوره یا اسلحه خوره در بیروی چرچش داد خودش تا درون چرچ رفته بغیر جنگ بغیر فساد میگرن نصر تاویشور مکشن لوٹمارم کسته کده واپس ماین تو مطلب نالج خور استعمال او مفهمه که یعنی اینی علم ره که مطلب مانزی پادری میگرم طاقت علم را طاقت نالج را که مثلا ما علم کس پادری میگرم اور کس منی جنگ کس چطور استعمال نه برای امپاور کدوی مردمای خو برای چیزای مردمای کس چطور کس استعمال نه بالکل اینمی ذهنیت که مطلب این مرتکه دیهاتی داشته که رگنارم گفته که مطلب خودش نخواننده بوده لیکن طاقت علم را مفهمیده او طرف کس بازمو بادشاه انگلند که باز یک از بادشاهش کس که در نام کینگ اکبرت کس او هم کس مو چیز را مفهمه او هم کس چیز را فهمیده که اگر ما لکایایی که از رومانز بنده اینار بیل مخینا مگیاری لکایایی کفریه لکایایی دیگه نار بزنی در بدی لیکن او کس ور نگانه بس دومنه د جنگایش که مثلا کس امی چیزر کی مثلا کس امی پادری کی رگنار گرفتد خود برده از اون معلومات گرفتد این دوباره کس گرفتار میشه مو دگیری زی بادشاه مایه دیگه اونا میخواسته شیر سلیب کنه اگر شما توقع باشین میخوای شیر بکشه رنگی آزرہ تیسا و د دستایش میخمیزنه د پایش میخمیزنه شیر استادنه مطلب تر میخوای شیر سلیب کنه کده بده شیر کست لیکن بادشاه شیر بچاونه میره و تو نه کیاری کست زبانی رومانز خوانده میتنه و محفوظ میتنه اور ذمہ داری شیر میده که مثلا کست تو بیا می رومانز که لکایی کده بده ام ریکارد زنار کست تو محفوظ کم نار تو کاپیز نار جور کو زمان پرینتینگ ماشین نبوده دیگه مطلب قدیس خم گفته تو کاپیایش کنو تاکه مطلب اینا کست علم محفوظ باشه او بادشاه کست ایرم توخ کنه که د دیگه پادریا یا قد دیگه مردم رنگی کار که تو منی تو باید پټکی کنی چرا که گناه خبر شد مگه خو این کفریه چیزای اور کست میزنه تبانه این کست بسیار کلان سورس علم است خب منی زو تاریخی ریکاردا که مثلا اونا که از رومانز بنداد بزو کست دوباره جولیس سیزر هم کست تاریخ ریکارد شی دوباره جنگای از نام کست اون کست نشون میده که مثلا او که خوشمو خبر است جولیس سیزر کست یک از کلانترین جنرالایز نام داد که بسیار مری جنگا خسته کامیابی حاصل کرد بزو کسته دوباره جنگای زو کسته که میخانه همی پریست یا مثلا همی پادری کسته که رومانس خوانده میتونسته او که همون که مطلب ذمہ داریش داده که خو اینا تو ریکارد کنو تاریخی چیزا دیگه او کسته قد پیش بادشاه کسته میخانه خب وقتی که دوباره اینا مطلب ما خود درو ټوپ ټوپ منم دیگه مطلب نه که دوباره که بله انگلند چند بادشاهی ایزی وائکینگا که است یک جایکی موشه که حمله منعقد کلان فورس که است که حمله کدو مایه بله انگلند که است مثلا که است چکار نکی لکایه جولیس سیزر که است مطلب دوباره جنگایش که است میخانه و تکنیک ازور که است استعمال نه د خلاف چیز د خلاف ایزی وائکینگا که است و ازی پیش که اینا هر چقدر که جنگ کده بودن تمام جنگای که است شکست مخوردن لیکن اول نه دفعه وقت که اینا او تکنیک را که است استعمال نه تکنیک جولیس سیزر که استعمال نه اینا که است وائکینگار که است چکار نه شکست میده خود تو مطلب دوستا که است می سیمنه لیسن از دست ما دیگه لیسن زمستم دیگه سبقه مست دیگه لیکن ما همین که است ایره روگمم چرکی ویدیوز مو که است دور دراز میشه میالم که است 27 منیت که است درام میشه خب ما که است تو مطلب پریشم که است 3 سبق خوردم منیزی آخری سبق تو یک طرفش که است یک بادشاه است عیساییه دیگه او که است از کی سبق یاد میگیره او که است از مردمای یاد میگیره که اونا که است از او پیش بودن اونا پیگنز بودن یا فر مثال اونا مشرک بودن یا اونا بت پرست بودن دیگه مردمایش لکایه زنان گفته در بدین تباه کن لیکن او لکایه زنان که است محفوظ نه اور که است میخانه از او یاد میگیره از او که است زیرتروی علمی که از او حاصل نه دشمن شکست میده دیگه طرفش که است رگنار او که است نخرینده خودچه بت پرست است لیکن او که است یک دنه عیسایی پادری که است میگیره و عیسایی پادری د جایزی که دیگهش کشتن تمام پادری هر کس این نه پادری نه مشه بلکه از او علم حاصل نه درباره مردم شي درباره رسم و رواج شي درباره عقاید شي درباره جغرافیه شي و از توی اونمزو علم استعمال کردم اون مردم را کست شکست میده یعنی د جایزی که یک دیگر روز عمله کنه صبر نه روزتوار وقت که اونا د عبادت تمامش منی چرچ خسته او زمان کست عمله نه بغیر جنگ بغیر چیز کسته قبضه نه بله چیزش کسته خود تو خنال ما 3 سبق کسته ما دوباره کسته من برشم پیتونم خب اول نه سبق کسته
ای بود که مطلب ما گفتی don't tell show مطلب که است در جایزی که اگر تو میخوای مردم را نصیحت کنی و در نظر تو یگو اهم چیز است که تو میگه مردم از مکست رخ شو طرف نه تو مردم هر چی قصد که بگی مردم گپ گوش نم او زمان مردم رو تو کنوینس میتونی تیم که تو شو کنی خود تو پیش روش نی خود تو یگو کامیابی بیرون شو بدی بعضو کست کنوینسینگ میشه و مردم هر چطور متحد منی دیمنیش گفتم مردم او زمان متحد میشه که تو یک اتر موقع بیری که از اون مفادات ریزی ریزی که اونا داره که در سر از اون مفادات اونا یک دیگه خور جنگ نه میلن که متحد شنن چرا که اتحاد کسته و مفادات از نه نقصان میرسن تو باید او قدر کلان اپارچونیتی پیش از نه پیش کنی یک الٹرنیتیو موقع بیری که از اون مفادات ریزی ریز نه از نه کده کلان باشه بعضی زمان کسته مردم از خاطر مفادی از خود خام کسته گرد زو جمع میشن که خوب بوری یعنی موقع کسته حاصل کنی و سیمنه چیز کسته گفتم که مطلب علم کسته سورس نداره ذریعه نداره تو مثلا یک خداپرست یک دنه عیسایی کسته او کسته از علمی چیزه کسته از علمی مشرکا از علمی بت پرستا استعمال نه بت پرستار شکست میده و یک بت پرست کسته از علم خداپرست کسته حاصل کرده خداپرستار کسته شکست میده طاقت علم را کسته نشان میده که مثلا اگر تو از پشت علم رفتی از پشت تکنولوژی رفتی تو واقعا کسی منبع تو فرق نمیده که او از مشرک باشه یا از بت پرست باشه یا از خدا پرست باشه از هر سورس باشه علم کسی یگو سورس یگو منبع ایتا نداره که مطلب تو بیاری صرف علمایی که مطلب از طرف دینی است اونا طاقت وری مثلا صرف علمی دنیایی است هر علمی که مطلب میتنه برای تو نجات بخش باشه شرطی است که تو اصل چیز را که است که او بلیش چیزا کنی ریسپکت کنی و خود علم است. خب دوستا امیدم که تایمشون ضایع نشد باشه ما خاص خاطری استراحت خو خاطری ذکر ریلکس شدم یک دانه ویدیو یک دانه ڈرامه را کسته یک چند سریال اولنیش چند سریز اولنیش را کسته برایشم تجزیهش کسته پیش کردم شما اگر گو سوال دارین گو شما مزید گو سبقا کسته زینا شیر کردنین یا شما کسته دیگو سوال داشته باشین دزما کسته برسن ما کسته خوشحالم شما جان تشکر